7 خرداد مصادف با 28 ماه می، روز جهانی گرسنگی، یادآور رنج جانفرسای حدود 820 میلیون انسان گرسنه در جهان است. انسان‌هایی که نخستین حقشان به عنوان یک انسان، یعنی حق حیات، به طور جدی تهدید می‌شود. هر سال 17 میلیون کودک مبتلا به سوء تغذیه از مادرانی متولد می‌شوند که خود از سوء تغذیه رنج می‌برند. طبق نتایج تحقیقات آماری، گرسنگی انسان‌ها نه به دلیل افزایش جمعیت نسبت به منابع غذایی، بلکه به دلیل توزیع ناعادلانه و سیاست‌های اشتباه و سودمدارانه دولت‌ها شکل گرفته است. امروز گرسنگی بیش از آن که ناشی از کمبود غذا باشد، بازتاب سیاست‌های اقتصادی است که سود بازار را بر تأمین حداقل‌های انسانی ترجیح می‌دهند. سیاست‌هایی همچون خصوصی سازی افسار گسیخته و تضعیف تأمین اجتماعی نظامی معیوب پدید آوردند که در آن میلیاردها نفر به نان شب محتاجند، در حالی که جهان بیش از نیازش غذا تولید می‌کند. کشور ایران در شاخص جهانی گرسنگی سال 2024 رتبه 38 از میان 127 کشور بوده است. سازمان صلح طاهری پیرو دکترین اینتریونیورسالیسم نه تنها برای رفع گرسنگی در ایران و جهان، بلکه برای تحقق تمامی ابعاد حقوق بشر و رفع هر نوع تبعیض و نابرابری، تحقق اصل اول مانیفست رنسانس ایران آزاد، یعنی لغو هر گونه سلطه انسان بر انسان را ضرورتی انکارناپذیر می‌داند. در یک جامعه مردم سالار، هر یک از آحاد مردم سهمی برابر از سرانه ملی خواهند داشت. کشور همچون یک شرکت سهامی عام توسط فوق تخصصان و با نظارت معتمدین ملت به شکل شورایی اداره خواهد شد. سازمان صلح طاهری افزون بر پیگیری این مانیفست با ارائه حقوق بشر نوین معتقد است که منابع زمین متعلق به تمام ساکنان آن است. به امید روزی که با آگاهی و مشارکت همگانی نه تنها برای تحقق چنین نظمی تلاش کنیم، بلکه امروز نیز با مصرف آگاهانه، یاریگری نسبت به یکدیگر و تقسیم داشته‌هایمان جلوه‌ای از معرفت و اخلاق انسانی را به نمایش بگذاریم.